امروز یک روز تاریخی و سرشار از شادی و موفقیت برای مردم افغانستان است. این تاریخ را نباید فراموش کرد. 29 قوس سال 1402 هجری شمسی. امروز شاهرای سالنگ با حضور معاون اقتصادی ریاست الوزراء مولا عبدالغنی برادر و مقام‌های بلندپایه امارت اسلامی افغانستان طی مراسمی افتتاح شد. تونلی که در گذشته سد رشد تجارت و رفت و آمد وسایط نقلیه شده بود، آن هم به دلیل فساد گسترده جمهوریت، زیرا حکام و رهبران دلسوز و مسئولیت پذیری وجود نداشت تا کار ساخت این تونل را تمام کنند. اما امروز چنین نیست. امارت اسلامی افغانستان در یک اقدام بی سابقه